ما کافر رو دو قسم تقسیم میکنیم بر حسب این آیه. یک قسم اون کافری که به مسلمان ها و به جامعه اسلامی و به حکومت اسلامی و به نظام اسلامی تعرضش نمیرسه، لوله تفنگ رو به طرف جامعه اسلامی و نظام اسلامی نمیگیره و کاری به کار این نداره، اون برای خودش داره زندگی میکنه، اینم برای خودش زندگی داره میکنه. یکی اینجور کافر، نسبت به این کافر محبت کردن، احسان کردن، عدالت نسبت به او ورزیدن هیچ اشکالی نداره. یکی هم اون کافری که تعرضش به جامعه اسلامی میرسه، اون وقت خدای متعال نهی میکند از این که ما با این کافر ارتباط برقرار بکنیم. این آیه اون رو میگه. لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین. خدا نهی نمی کند شما رو از کسانی که با شما بر سر دینتون مقاتله و جنگ نکرده اند. ولم یخرجوکم من دیارکم، و شما رو از خانه و دیار و زندگیتون اخراج نکردند. نهی نمی کند ان تبروهم، که به اونها نیکی کنید، و تقسطوا الیهم، و با اونها با عدالت رفتار کنید. نمیگه به اونها نیکی نکنید، نمیگه با اونها به عدالت رفتار نکنید. ان الله یحب المقسطین، خدا عدالت ورزندگان را دوست می‌دارد. کسانی که اهل با مروت و عدالت برخورد کردن با انسان‌ها هستن، خدا اینا رو دوست می‌داره، چه اون طرف مسلم باشه چه کافر باشه.